میدونستید توی سریال ارباب حلقه ها یه جورایی بهمون میگه که قدرت های تام بامبیدل از کجا اومده؟ توی این ویدیو با من همراه باشید که میخوام در مورد قدرت های تام بامبیدل صحبت کنم. قدرت های تام بامبیدل همیشه یه راز بوده، اما تو سریال ارباب حلقه ها حلقه های قدرت از نظریه ای الهام گرفته که میتونه همه چیز رو توضیح بده. تو اپیزود 4 فصل 2 دیدیم که غریبه تو فاصله دور از خونه اصلی تام بامبیدل در جنگل قدیمی به اون برخورد میکنه. بیابان دور افتاده رون آخرین جایی بود که بامبیدل میتونست تو اونجا حضور داشته باشه، اما حلقه‌های قدرت تو شخصیتش کمی تغییر ایجاد کردن. یه سری اشتراک بین خونه‌های تام در واید ویندل و رون وجود داره که یکی از اونا احتمالاً به ماهیت‌هاش ارتباط داره. غریبه پس از ورود به خونه تام بامبیدل تو اپیزود 4 وقتی درختی تو همون نزدیکی شروع به کشیدن اون به داخل خودش کرده بود، تو شرایط سختی گیر میفته که خوشبختانه تام به کمکش میاد، اما یک کلمه ساده از اون باعث میشه تا درخت دوباره غریبه رو به داخل خودش بکشه. بامبیدل این درخت رو اولد من آیرون وود نامید و به غریبه گفت اگر تو خواسته خودتو با احترام بیان میکردی، درخت به جای حمله یکی از شاخه‌هاش رو بهت میداد. چیزهای زیادی درباره درخت گفته نشد، اما باز هم لحظه مهمی برای معرفی این شخصیت اصلی حلقه‌های قدرت بود. فرو رفتن شخصیت غریبه تو درخت اولد من آیرون وود لحظه هیجان انگیزی بودش، چون دقیقا همون چیزی بودش که برای فرودو، سم، مری و پیپین تو کتاب ارباب حلقه ها یاران حلقه اتفاق افتاده بود. هابیتا تو زمان سفر در جنگل قدیمی متوجه شدن که توسط یه درخت بید مکیده میشن. این زمانی بود که تام بامبیدل برای اولین بار تو داستان ظاهر میشه. اون درخت بید رو دقیقا مثل اولد من آیرون وود بید پیرمرد اسم گذاری میکنه و با لحنی دوستانه خواستار آزادی هابیتا میشه، درست مثل سریال حلقه های قدرت. اونجا هم درخت از تام بامبیدل اطاعت میکنه. تام بامبیدل با نجات غریبه از اون درخت بدون شک به درخت اولد من ویلو تو کتاب ارباب حلقه های یاران حلقه ادای احترام کرده. فصل 2 و مخصوصا اپیزود 4 سریال حلقه های قدرت پر از ارجاعات به ماجراجویی های هابیتا در جنگل قدیمی بین بامبیدل، درخت بدجنس، باروایت ها بود که گالادریل و گروه الفا با اونا ملاقات کردن. این ارجاعات در حین اینکه برای طرفداران بسیار لذت بخش بودن، درخت نزدیک به خونه بامبیدل ممکنه هدفهای عمیق‌تری هم داشته باشه. تو داستان ارباب حلقه ها به شدت بیان شده که تام بامبیدل فقط تو جنگل قدیمی قدرت داشت. گاندالف اشاره کرده بود به هر چیزی که خارج از اون اتفاق میفته اهمیت چندانی نمیده. با این حال همچنین ذکر شده که تام مدتی رو تو سرگردانی در سرزمین میانه گذرونده، جزئیاتی که سریال حلقه های قدرت تا حدی به اون پرداخته. به این ترتیب قرار دادن بامبیدل تو رون نشون میده که اون قدرت‌های زیادی داره. این احتمال وجود داره که جادوی تام بامبیدل تو سریال مدیون درخت اولد من آیرون وود باشه. این درخت مطمئناً مثل یه خواهر یا برادر برای اولد من ویلو بوده، چون هر دو روش مشابهی برای احوال پرسی با غریبه دارن. شاید این درخت که در رون قرار داره مثل برادری هستش که ارتباط نامرئی با هم نوع خودش تو جنگل قدیمی داشته و به بامبیدل اجازه میده تا به جادو دسترسی داشته باشه. مطمئنا این هم یکی از جادوهای تالکین هستش که درختان رو در سرتاسر سرزمین میانه پراکنده کرده و بامبیدل جزو همون تعداد افراد کمی هستش که میدونه چگونه از اونا استفاده کنه. شاید هم این خود تام بوده که درختان جادویی رو کاشته یا خلق کرده.
نظریه که درختایی مثل اولدمن ویلو یا اولدمن آیرون وود منبع یا ورودی قدرت بامدیل هستند به نظریه دیگه‌ای در مورد این شخصیت ارباب حلقه ها اشاره میکنه. ماهیت واقعی تام بامدیل هیچ وقت فاش نشده و خود تالکین هم هیچ وقت حاضر نشد پاسخی قطعی تر از اونچه که کتاباش قبلا ارائه کرده بودن در اختیار طرفداران قرار بده. با این حال یه نظریه پرطرفدار اینه که بامدیل تجسم فیزیکی سرزمین میانه است، نوعی پدر باستانی از طبیعت. این مورد ممکنه توانایی اون در کنترل درختان، رودها و حیوانات رو تنها با صداش توضیح بده. اگر این تئوری درست باشه، منطقیه که تام بامدیل بخواد خونش تو رون نزدیک به درخت اولدمن باشه. گفته شده که این منطقه زمانی سرسبز و زیبا بوده، اما در طول عصر دوم چیزی جز بیابانی از اون باقی نمونده بود. طبیعت خیلی کمی تو اونجا باقی مونده که نشون میده قدرت تام ممکنه محدود شده باشه. با این حال درختی مثل اولدمن آیرون وود تضمین میکنه که تام بامدیل میتونه به اندازه کافی تو رون بمونه تا به غریب جادو رو آموزش بده و سرنوشت ایثار رو آشکار کنه. باید بگم که تام بامدیل به طور کلی یه شخصیت کاملا رازآلوده که میخوام تو آینده یه ویدیو کامل در موردش بسازم. منتظر باشی. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. دوستتون دارم. خدافظ.